قدرتی ناشناخته در دستانشان جریان داشت. آریان نور را در دستانش تماشا کرد. آریان گفت چی کار میتونیم باهاش بکنیم؟ آنها حس کردند که با هم قوی ترند. اما ناگهان هیولایی از دل تاریکی در شهر ظاهر شد. سلام. آموزش ساخت انیمیشن سه‌بعدی، همین انیمیشنی رو که الان دیدید، با ابزارهای کاملا رایگان هوش مصنوعی شروع می‌کنیم. برای شروع کار وارد چت جی پی تی میشیم. من روش آموزشیم رو برای این ویدیو اینطور قرار دادم که ما می‌خوایم یک انیمیشنی رو بسازیم اما هیچ ایده‌ای نداریم. به خاطر همین من اومدم به چت جی پی تی گفتم که 10 تا ایده برای ساخت انیمیشن کارتونی با هوش مصنوعی به من بده. بلافاصله 10 تا ایده رو برای من نوشت. خیلی راحت، هر چیزی رو که می‌خواید از چت جی پی تی میتونید به راحتی بپرسید. خب 10 تا ایده رو برای من نوشت. اینها رو قشنگ میشینید میخونید ببینید کدوم ایده شما بیشتر براتون جالب هست و دوست دارید تو زمینه فعالیت بکنید و انیمیشنتون رو بسازید. من ایده شماره 6 رو، ماجراهای گربه جادویی رو، از این ایده خوشم اومد، از کانتنت و موضوعش خوشم اومد و بهش گفتم 10 تا دیگه شبیه به ایده شماره 6 به من بده. بلافاصله 10 تا ایده به من داد که از نظر محتوا و کانتنت شبیه ایده شماره 6 بود. اما توی این ایده ها از کاراکتر حیوانات و پرندگان استفاده شده بود. پس اومدم دوباره بهش گفتم که 10 تا ایده که توش از کاراکتر پسر بچه و دختر بچه استفاده شده باشه رو به من بگو. و بلافاصله شروع کرد به من 10 تا ایده عالی که هر یک دونش میتونه به راحتی یک انیمیشن خوب باشه رو به من بده. خیلی راحت اون چیزی رو که میخواید بهش بگید و شما میتونید به اون ایده مورد نظرتون برسید. من از ایده اولی خوشم اومد. دو قلوهای جادویی، یه توضیح کوچیکم در موردش نوشته و خواستم روی این ایده کار بکنم. خب اومدم پایین گفتم ایده شماره 1 خوبه، در موردش توضیح بده و داستان در انتها یک پیام مثبت داشته باشه. خیلی مهمه که شما انیمیشنی که میسازید حتما پیام داشته باشه و بیننده در انتها یک پیام مثبت بگیره. و شروع کرد برای من این رو داستانش رو ساختن و این داستان رو در اختیار من قرار داد. این داستان رو بخونید، اگر خواستید کم یا زیادش بکنید، چیزی بهش اضافه بکنید، ازش بخواید براتون انجام بده. بعد اومدم گفتم خب حالا توی این داستان پسر بچه و دختر بچه حدود 10 ساله باشن و مدت این داستان حدود 30 ثانیه باشه. چون میخواستم برای آموزشی اون انیمیشن رو بسازم، مدت 30 ثانیه رو برای این داستان در نظر گرفتم و گفتم استوری بورد این داستان رو حالا به انگلیسی به من بده. این استوری بورد رو در اختیار من قرار داد و این اون چیزیه که ببینید تا اینجا قسمت پایانی تا اینجا هستش. ما به این احتیاج داریم و باید این رو کپی بکنیم و الان بر اساس این هستش که ما میخوایم کار بکنیم. من سعی میکنم ابزارهای مختلف رو هم بهتون آموزش بدم برای ساخت انیمیشن که شما با چند تا هوش مصنوعی مختلف آشنا بشید که موقع کار با هر کدوم که احساس کردید به اون ایده و اون سبکی که میخواید انیمیشن بسازید نزدیکتر باشه با اون کار بکنید. خب این رو کپی میکنیم، وارد سایت lx.studio میشیم. تمام این سایت هایی رو که من الان ازشون استفاده میکنم لینکش رو توی دیسکریپشن براتون میذارم که خیلی راحت با یک کلیک بتونید ازش استفاده بکنید. و این داستان و استوری بوردی رو هم که الان گرفتم براتون داخل کانال تلگرام هم میذارم با چند تا کاراکتر و شخصیت‌های دیگه، از اونها هم میتونید به راحتی استفاده بکنید. خب به محض ورود به سایت ltx.studio با یه همچین صفحه‌ای مواجه میشیم. بخش رایگانش خیلی اوکی هستش و به راحتی میتونید ازش استفاده بکنید و برای ساختن انیمیشن یک سایت فوق‌العاده است. فوق‌العاده. الان جلوتر متوجه میشید. روی استارت فور فری کلیک میکنیم. خب وارد این صفحه میشه. ما الان باید اینجا با یه اکانت ساین اپ بکنیم. اینجا میتونید از اکانت ایمیلتون استفاده بکنید یا اینکه ساین این بکنید با اکانت جیمیلتون. من از جیمیل استفاده میکنم. خب بعد از اینکه با جیمیل ساین این کردیم از ما میخواد که ما در واقع قوانینش رو بپذیریم. این دوتا تیک رو میزنید، اکسپت رو میزنید و وارد صفحه بعد میشه. چند تا سوال میپرسه، چیز مهمی هم نیستش. میگه چه نوع فعالیتی میخواید انجام بدید، اینا رو خیلی سریع جواب بدید و دکمه دان رو بزنید تا وارد صفحه اصلی بشه. خب این صفحه اول ltx.studio هستش و برای شروع کار روی دکمه نیو پراجکت کلیک میکنیم و وارد این صفحه میشه. خب من تمام تنظیمات این رو دقیق براتون توضیح میدم که شما به راحتی بتونید اون نتیجه مطلوبتون رو بگیرید و اون کاراکتر و اون انیمیشنی که میخواید حتی به لحاظ ظاهری اونی باشه که میخواید. اینجا دو تا قسمت داره. قسمت اول این هستش که شما بیاید اینجا ایده پردازی بکنید و داستانتون رو بسازید. همون کاری که الان من توی چت جی پی تی کردم. خب من به این نیازی ندارم چون داستانم رو قبلا ساختم و کپی کردم و فقط میخوام اینجا ازش استفاده بکنم. این قسمت دوم زمانی هستش که شما ایده‌تون رو دارید، مثلا همون چت جی پی تی شما ایده‌تون رو برداشتید و میخواید ازش استفاده بکنید. ایده‌مون رو اینجا پیست میکنیم
و این پایین یه دکمه هم هست به نام آپلود تکست که شما هم میتونید فایل وردی، هم فایل PDF و چیزهای دیگر هم اینجا وارد بکنید. ما تا 12,000 کاراکتر میتونیم اینجا بنویسیم که داستان من 2225 کاراکتر شده. نکست رو میزنیم تا وارد صفحه بعدی بشه. خب اینجا بر اساس اون داستانی که ما بهش دادیم کاراکترها رو داره برای ما میسازه. داستان ما 3 تا شخصیت داره، یه پسر بچه، یه دختر بچه و یک قولی هستش که توی داستان وجود داره. همونطور که میبینید داره جنریت میکنه. این تصویر قول هست که ساخته، این تصویر پسر و این تصویر دختر هستش که همونطور که میبینید این انیمیشن نیست، الان تصویر تقریبا واقعی هستش. پس باید بریم سمت تنظیمات. این قسمت چپ تنظیمات پروژه‌مون هستش، این قسمت بالا اسم پروژه هستش که بر اساس اسم داستانی که بهش دادیم خودش این اسم رو گذاشته. این قسمت پایین اندازه ها هستش، 16:9 سایز ویدیوهای افقی یوتیوبی هستش که اگر برای یوتیوب میخواید این رو انتخاب بکنید، 1:1 برای پست اینستاگرام و 19:6 و ببخشید 9:6 سایز ریلز های اینستاگرام هستش. خب رو همون سایز یوتیوب قرارش میدم و میام اینجا الان من میخوام این تصویرم رو انیمیشن بکنم. روی این ویو آل میزنیم که تمام حالت ها بیاد. این حالت انیمه رو داره، حالت های کارتونی رو داره و سینماتیک و حالت های مختلف رو همونطور که دارید میبینید داره. خب من روی 3D کارتون کلیک میکنم و همونطور که میبینید جنریت میکنه و تصویر 3D و انیمیشنی من رو، کارتونیم رو بهم میده. خب این 3 تا تصویر رو به من داد، تصویر پسر بچه، دختر بچه و قول رو. اگر احیانا با هر کدوم از اینها رو اون تصویر مورد نظرتون نبود، این بالا یه دونه علامت مثل علامت ریفرش هست، روش کلیک میکنید بلافاصله جنریت میکنه و یک تصویر دیگر رو بهتون میده. اینجا یه دکمه فیس سویچ هم داره که شما میتونید با کمک این تصویر صورت رو عوض بکنید و حتی عکس مورد نظرتون رو بهش بدید. خب این تصویر رو میذارم برای قول بمونه. خب حالا مثلا ما میخوایم روی کاراکترمون یه سری تغییرات هم داشته باشیم. مثلا این دختر بچه ممکن از اون سنی که ما برای انیمیشنمون در نظر گرفتیم کوچیک‌تر باشه یا بزرگتر باشه. روی دکمه ادیت کلیک میکنیم، این صفحه برامون باز میشه. توضیحات این کاراکتر رو اینجا برای ما نوشته. مثلا ببینید اینجا نوشته 10 ساله. خب مثلا میام این رو عوضش میکنمش مثلا 15 ساله. بلافاصله شما اینجا میتونید ببینید و تغییراتی رو که دارید میبینید آیا مناسب هست یا نه. همونطور که میبینید سن کاراکتر ما رو بزرگتر کرد، 5 سال برد بالاتر، یا حالا هر سنی که خواستید میتونید بهش بدید و این تغییرات رو براتون اینجا اعمال میکنه. الان من 25 سالش کردم. خب همونطور که میبینید سن رو باز هم بالاتر برد. حالا این قسمت های پایین ما میتونیم مثلا رنگ لباس، رنگ چشم، رنگ مو، اینها رو هم تغییر بدیم. اگر اون تغییراتتون رو دادید مورد پسندتون بود، اپلای رو میزنید. در غیر این صورت من کنسل میکنم که تغییری داده نشه. خب برمیگردیم این قسمت سمت چپ. حالا که ما 3D کارتونمون رو انتخاب کردیم، یه سری تنظیمات هم اینجا هستش که شما میتونید اینجا یک عکسی رو هم بدید که بر اساس اون عکس کاراکتر انیمیشن شما رو بسازه، یا اینکه به صورت کلید واژه ازش بخواید که این کار رو انجام بده. خب دکمه نکست رو میزنیم وارد صفحه بعد بشه. اینجا ممکنه یک مقداری هم طول بکشه چون داستان رو داره مجددا بررسی میکنه و جنریتش میکنه. خب داستان رو دوباره جنریت کرد برای ما در فصل‌های مختلف و شات‌های مختلف به ما داد که بر اساس این شات‌ها هستش که الان برای ما تصویرسازی میکنه. ما برای ساختن انیمیشن اول باید به عکس انیمیشنمون برسیم، بعد اون عکس هستش که ما متحرکش میکنیم. اینها رو دوباره بخونید. اگر تغییری خواستید بدید خیلی راحت رو ادیت کلیک میکنید و اینها رو تغییر میدید و همونطور که میبینید شخصیت‌ها رو همه رو به درستی توضیح داده و روی دکمه استارت کلیک میکنیم تا وارد صفحه بعد بشیم. خب همونطور که میبینید بر اساس داستانی که بهش دادیم داره برای ما تصاویرمون رو میسازه. این مربوط به بخش اول هستش. من برگردم توی چت جی پی تی. خب همونطور که میبینید ردیف اول مربوط به این بخش هستش، ردیف دوم مربوط به این بخش میشه. خب این داره ردیف اول رو عکساشو میسازه و ردیف های بعدی هم این پایین هستش. همونطور که میبینید ردیف های زیادی هستش. فکر کنم 7 یا 8 تا ردیف ما داریم توی داستانمون که برای هر ردیفش
عکس‌های جداگونه داره میسازه بر اساس اون داستانی که تو صفحه قبل الان داشتیم چک می‌کردیم که دوباره بهمون داد و میتونستیم ادیت کنیم. اینها رو به من داد و این تصاویر رو به من داد. اینها رو باید بشینید قشنگ چک بکنید. ببینید اینجا یه نکته خیلی مهم وجود داره که حتما باید بهش دقت بکنید و اون اینه که ببینید این تصاویر رو دونه به دونه باید چک بکنید. چیزی که تو ساخت انیمیشن بهتون کمک میکنه. ببینید یه سری جزئیات هستش که به سطح کار شما و بالا بردن سطح کیفی کارتون و پروفشنال بودن انیمیشنتون خیلی کمک میکنه. حالا اون چیه؟ این که مثلا کاراکتر اینجا با این کاراکتر یکی باشه، رنگ لباس یا چیزای دیگه‌اش یکی باشه و این فضاهایی که هست روی جزئیات دقت بکنید. مثلا اگر دارید توی یه جای تاریخی برای یه جای تاریخی انیمیشن میسازید، تو یک صحنه مثلا تو یک لوکیشنی نباشه صحنه بعد بک‌گراندشون یه لوکیشن دیگه باشه. برای ادیت اینجا ما یه دکمه تولز داریم، روش کلیک میکنم 4 تا به ما گزینه میده. اولیش هست فیس اکسپلوریشن، روش کلیک میکنم و وارد این صفحه میشیم. سمت چپ ما اینجا یه سری تنظیمات داریم که باید اینا رو بدونید. ببینید اولین گزینه این قسمت جایی که ما میتونیم باهاش حالت صورت سوژمون رو مشخص بکنیم. ببینید یه علامت حالت پرانتز آبی رنگ هستش که الان روی پسر هست. ما الان هر تغییری رو اعمال کنیم روی کاراکتر پسر اعمال میشه. اگر برای دختر خواستید فقط میرید روش و یک کلیک میکنید. خب این قسمت سمت چپ من مور رو میزنم. ببینید حالتهای مختلف رو داریم. مثلا الان من میخوام صورت کاراکترم به حالت سورپرایز در بیاد، روش کلیک میکنم و بلافاصله همونطور که میبینید به صورت سورپرایز در میاد. حالتهای مختلف داره، خندون داره، لبخند داره، حالت ترس رو داره و حالتهای مختلف. هر حالتی رو که خواستید میتونید براش در نظر بگیرید. اگر هم یک تغییری رو اعمال کردید و مورد پسندتون نبود، با این دکمه خیلی راحت آندو میکنید و برمیگرده به حالت قبلیش. خب میایم پایینتر، اینجا ما تغییرات چهره رو اینجا میتونیم به صورت جداگونه هم بدیم. مثلا الان روی حالت سر هستش، من الان اگر از این اهرم‌ها استفاده بکنم حالت گردن کاراکترم رو میتونم به سمت بالا و پایین و چپ و راست تکون بدم. مثلا من این رو الان یکم میکشم بالا. خب همونطور که میبینید صورت در واقع کاراکترمون به سمت بالا رفت، به سمت، البته این به صورت عمودی هست، به صورت افقی در قسمت هوریزونتال هست و به صورت اطراف هم ما میتونیم این تغییرات رو بدیم. همین کار رو میتونیم برای ابرو، چشم و لب و صورت کاراکترمون هم داشته باشیم. اگر تغییراتی رو که دارید مورد پسندتون بود که خب اپلای رو میزنید، با همین تغییرات میرید جلو. اگر نه با این دکمه میتونید به یک حالت عقب‌تر برگردید یا اصلا کلا هیچ کدوم رو نخواستید فقط روی ریست کلیک میکنید و ریست میکنید به همون حالت قبلی خودش برمیگرده. خب از اینجا برمیگردیم، بک رو میزنم. خب حالا روی تولز دوباره کلیک میکنم. 3 تا گزینه دیگه هم داریم. دومیش جنراتیو فیل هستش. خب وقتی روی این کلیک میکنم ما اینجا میتونیم به تصویرمون یه سری چیزها رو اضافه بکنیم، حتی کم هم میتونیم بکنیم. مثلا من اینجا رو مارک میکنم و میام این قسمت پایین مثلا مینویسم فلاور یا هر چیزی که شما خودتون خواستید و جنریت میکنید و سریعا اینجا براتون یه دونه گل یا هر چیز دیگه که بهش بگید براتون میسازه. خب همونطور که میبینید یه گل اینجا اضافه کرد. حالا اگر این رو خواستید اوکی رو دان رو میزنید و سیو میشه و میمونه این تصویر اینجا. اگر نه کنسل رو میزنید و برمیگرده. اگر چند تا هم خواستید چیزای مختلف اضافه بکنید با این دکمه میتونید به حالت قبل برگردونید. یه دونه دکمه هم اینجا داریم ریموو آبجکت که با این ما میتونیم پاک بکنیم یه سری در واقع المان هایی که توی تصویرمون هستش و فقط کافیه که این دکمه رو استفاده بکنیم و مارکش بکنیم. حالا من اینو کنسل میکنم، یه صفحه برمیگردم عقب، دوباره روی تولز کلیک میکنم. ریموو آبجکت رو اینجا هم داریم، دوباره روش کلیک میکنم و همین صفحه برامون باز میشه. اینجا مثلا من این گل ها رو مارک میکنم و با این میتونم خیلی راحت اینجا هر آبجکتی رو که خواستم حذفم بکنم. خب همونطور که میبینید حذف شد. حالا خواستیم نگه میداریم، نخواستیم کنسل رو میزنیم. یه دونه گزینه اینجا داریم کامرا انگل هستش که به ما کمک میکنه که زاویه دوربینمون رو باهاش تغییر بدیم. یه دکمه این بالا هست به نام موشن ادیتور که اگر روی این کلیک بکنید تمام این عکسای این ردیف رو به صورت بزرگ میتونید ببینید و جزئیاتش رو چک بکنید. این هم دکمه موشن ادیتور هستش. اگر هم کارتون تموم شد برمیگردید. این مسائل ادیت و سایر تغییرات رو اینجا هم دارید. خب بعد از اینکه عکساتون رو چک کردید روی این 3 تا دکمه کلیک میکنید و خیلی راحت با کمک دانلود عکستون رو از اینجا دانلود میکنید.
خب بعد از اینکه عکسامون رو چک کردیم و انتخاب کردیم، حالا باید تبدیل به انیمیشنشون بکنیم. به طور کلی برای ساختن هم فیلم هم انیمیشن شما اول باید به عکس مورد نظرتون برسید. بعد این عکس هستش که ما متحرکش میکنیم. دو تا هوش مصنوعی خیلی قدرتمند و عالی رو بهتون پیشنهاد میکنم امروز تو این ویدیو. با هر دوتاشم من انیمیشن رو میسازم که نسخه رایگان هر دوتاشم فوق العاده است. اولیش هوش مصنوعی هایلو ای آی هستش که وقتی که شما برای بار اول با اکانت جیمیلتون ساین اپ میکنید 1100 تا بهتون کردیت میده که برای هر ویدیویی که براتون میسازه 30 تا کردیت رو کم میکنه. خب با این صفحه مواجه میشیم همون ابتدای کار که اینجا باید روی دکمه کرییت کلیک بکنیم یا ترای ناو، فرق نمیکنه، روی ترای ناو کلیک میکنیم و وارد این صفحه میشیم. اینجا هم یه سری تنظیمات داره، من خیلی سریع میگم. این قسمت بالا اول باید عکستون رو وارد بکنید. خب این اون عکسی هستش که الان دانلود کردیم، این رو وارد سایت هایلون میکنیم. خب ببینید سمت راست این بالا ما دو تا سایز رو داریم. این سمت چپی سایز 16:9 همین ویدیوهای افقی یوتیوب هستش. اگر برای ریلز های اینستاگرام هم میخواین این دکمه سمت راستی رو میزنید و این سایز رو انتخاب میکنید. حالا برای متحرک کردن عکسمون ما پرامپت هم نیاز داریم. من یه تریک خیلی خوب رو اینجا بهتون میگم. برای اینکه اینجا ما پرامپتی رو که میخوایم بنویسیم که بر اساس این دستورالعمل هست در واقع که هوش مصنوعی میاد تصویر ما رو متحرک سازی میکنه. برمیگردیم تو سایت alex.studio. خب ببینید برای هر عکس ما هم در رابطه با عکس هم کاراکتر اینزیری یک سری توضیحات رو داره. خیلی راحت اینو سلکت آل بکنید و کپی میکنیم در واقع پرامپت مربوط به این عکس رو. خب برمیگردیم اینجا و همون رو اینجا پیستش میکنم. اینجا ما دو تا دکمه اینجا داریم. این سمت راستی شبیه مداد هستش، حتما روشن بذاریدش. وقتی این رو روشن میکنید در واقع موقع ساخت ویدیو این هوش مصنوعی از خلاقیت خودش هم استفاده میکنه. سمت چپی عکس دوربین هستش، روش کلیک میکنم. اینجا ما میتونیم حالت دوربینمون رو هم مشخص بکنیم که دوربینمون به چه صورت باشه. پس این هم میتونه به جذاب شدن ویدیو ما خیلی کمک بکنه. حالا من همین رو انتخاب میکنم. این هم مدل هوش مصنوعی هستش که داره سایت هایلو الان ازش استفاده میکنه. آخرین ورژن هست، دست نزنید، بذارید روی همین بمونه و دیگه چیز خاصی نمیمونه. تنها کاری که نیاز دارید بکنید اینه که دکمه کرییت یا این علامت این پایین رو بزنید. فقط این رو هم بگم که الان ما داریم عکس رو به ویدیو تبدیل میکنیم. با کمک این هوش مصنوعی شما حتی میتونید متن رو به ویدیو تبدیل بکنید. روی این دکمه کلیک میکنید و منتظر میشیم که ویدیو ما رو بسازه که خیلی سریع هم این کار انجام میده. حالا تا موقعی که این ویدیومون بخواد آماده بشه من یه هوش مصنوعی دیگه هم براتون معرفی میکنم که سایت clean.ai هستش. من این رو برگردم تو صفحه داشبوردش. ببینید وقتی که وارد این سایت میشید این صفحه هوم پیجش هستش. باز هم باید با اکانت جیمیلتون ساین اپ بکنید. دیگه من جزئیات رو نمیگم، بخواید نوع ساین اپ کردن دیگه خیلی ساده است. فقط جیمیلتون رو و پسوردش رو میزنید و ساین اپ میشه. چون بخوام تو این جزئیاتم برم خیلی وقت ویدیو طولانی میشه. به محض اینکه شما ساین اپ میکنید 166 تا کردیت بهتون میده که در ازای هر بار جنریت کردن برای ویدیوهای 5 ثانیه‌ای ازتون 20 تا کردیت کم میکنه. اگر البته 10 ثانیه باشه میشه 40 تا. خب روی اینجا روی گزینه AI ویدیو کلیک میکنیم، وارد صفحه بعد میشیم. این قسمت سمت چپ ما باید عکسمون رو وارد بکنیم. همون کاری که الان انجام دادیم تو سایت هایلو، روش کلیک میکنیم و عکسی که الان دانلود کردیم رو اینجا وارد میکنیم و منتظر میمونیم که آپلود بشه. خب بعد از اینکه آپلود شد میایم قسمت پایینتر. اینجا جایی هستش که دوباره باید پرامپتمون رو بنویسیم که همون رو که الان کپی کردیم من اینجا دوباره پیستش میکنم، از همون استفاده میکنم. این هم یه گزینه خیلی عالی داره. این قسمت هستش به نام Get Inspiration، روش کلیک میکنم. اینجا هم یه سری نوشته هستش که روشون وایستید. اینجا شما اینجا هم میتونید حرکت دوربینتون رو موقع ساختن ویدیو تعیین بکنید و اینجا نوشته که به چه صورت است. مثلا اینجا زوم اوت میکنه، اینجا زوم این میکنه، اینجا دنبال سوژه حرکت میکنه و هر کدوم رو که خواستید میتونید خیلی راحت روش کلیک بکنید. حالا من یکی رو همینطور انتخاب میکنم و اینجا هم بیاین پایین میبینید که این اضافه شده. میایم پایینتر، این قسمت ستینگش هستش که حالت استانداردش رو حالت استاندارد میذاریم چون از نسخه رایگان میخواید استفاده بکنید. دیوریشن زمانش از 5 ثانیه و 10 ثانیه رو میتونیم انتخاب بکنیم. سایز ویدیومون هم این قسمت ما میتونیم انتخاب بکنیم که 16:9 یوتیوبی هست، 9:16 ریلز اینستاگرام و 1:1 پست های اینستاگرام هست. یه گزینه خیلی خوبم این داره و اون بخش نگاتیو پرامپت هستش که اگر توی عکستون یه سری المان ها هستش که شما نمیخواید ازش استفاده بکنید، خیلی راحت این رو اینجا مینویسید و موقع ساخت ویدیو از اون المان ها استفاده
نمیکنه دیگه. چیز خاص دیگه نمیمونه اینجا و تنها کاری که نیاز دارید انجام بدید اینه که روی دکمه جنریت کلیک بکنید و منتظر بمونید تا ویدیوتون رو بسازه. به محض کلیک شروع به ساخت ویدیو میکنه و اینجا نوشته که 4 دقیقه طول میکشه تا این انیمیشن شما ساخته بشه. خب برگردیم به سایت هایلو ببینیم که چیکار کرد. تقریبا تموم شده. خب من اینو بزرگ میکنم که شما بهتر بتونید ببینید. خب ببینید با توجه به اون حرکت دوربینی که ما دادیم این انیمیشن رو برای ما ساخته. چهره کرکترامون، لباساشون، رنگشون، اون بکیارد و حیات پشتی که درش هستن، حتی این گلی که ما به صورت آزمایشی حذفش کردیم و دوباره سیوش هم نکردم کنسل کردیم هم اینجا هستش و میبینید که یک ویدیو واقعا با کیفیت رو برای ما ساخته. خب بریم ببینیم که سایت کلینگ ای آی ویدیومون رو ساخته یا نه. بله این رو هم میبینید با همون حرکت دوربینی که ما بهش دادیم به چه خوبی این ویدیو رو برای ما ساخت برای مدت 5 ثانیه. ویدیوتون رو چک بکنید. اگر ویدیویی بود که میخواستید روی این دکمه کلیک بکنید و میتونید خیلی راحت ویدیوتون رو دانلود بکنید. اینجا 2 تا گزینه بهتون میده که گزینه دوم گزینه هستش که بدون این قسمت رو نگاه بکنید. من بزرگ بکنم. اینجا ما یه دونه علامت این شرکت رو داریم که اگر بخواید این علامت واترمارک اینجا نباشه باید نسخه پولیش رو بگیرید. در غیر این صورت روی این گزینه کلیک میکنید و با همون واترمارک براتون دانلود میشه. بچه اگر تا اینجا ویدیو براتون مفید بوده حتما کانال رو سابسکرایب بکنید و اگر ویدیو رو دوست داشتید لطفا لایک بکنید و از این طریق از من حمایت میکنید. برمیگردیم به سایت هایلو ای آی. برای دانلود کردن این ویدیو هم خیلی راحت با کمک این دکمه میتونیم دانلود بکنیم. اگر هم ویدیو مورد پسندتون نبود خیلی راحت میتونید روی این دکمه ریکرییت کلیک بکنید و یک ویدیو دیگه براتون میسازه. البته دوباره 30 تا کردیت براتون کم میکنه. بعد از اینکه این 1100 تاش تموم بشه در ازای هر روزی که شما مجدد وارد این سایت میشید 100 تا کردیت بهتون میده و این واترمارک هم که اینجا میبینید به خاطر اینه که از نسخه رایگان داریم استفاده میکنیم. خب اما حالا ما عکسامون رو داریم تبدیل به ویدیو کردیم و نیاز داریم که این رو یک گوینده روی این تصویر صحبت هم بکنه. برای این کار دوباره برمیگردیم به چت جی پی تی. این داستانی رو که به من داد من اینجا ازش خواستم که همین استوری بورد رو به فارسی به من بده و این داستان رو به فارسی برای من نوشته اینجا. بعد از این کاری که انجام دادم اینجا یه تریکی هستش که بهتون میگم شما خیلی راحت میتونید ازش استفاده بکنید و اون اینه که این عکس هایی رو که ما دانلود کردیم اینجا ببینید من ترتیب دادم بهشون، شماره گذاشتم براشون. شما با نگه داشتن دکمه ویندوز شیفت و اس میتونید از صفحه کامپیوترتون خیلی راحت یه اسکرین شات بگیرید. من میام این قسمت رو مشخص میکنم و یه اسکرین شات میگیرم و این عکس اسکرین شات میره تو قسمت پیکچرها. یه فولدر اونجا ساخته میشه به نام اسکرین شات و اونجا قرار میگیره. برمیگردم توی چت جی پی تی. این عکس رو اینجا بهش دادم و بهش گفتم که بر اساس داستان بالا همونی که الان ازش گرفتیم و طبق ترتیب عکس ها، این عکس هایی که اینجا همونطور که میبینید به ترتیب هستش، متن گوینده یا راوی رو برای مدت 75 ثانیه به من بده. خب من کمتر میخواستم، نخواستم یه دفعه خیلی کوچیکش بکنم که جزئیات زیادی بخواد ازش حذف بشه. یه داستان ازش گرفتم برای مدت 75 ثانیه و اومدم پایین دوباره گفتم حالا این داستان رو خلاصه کن برای 45 ثانیه و این داستانی هستش که به من داده. برای 45 ثانیه متن گوینده رو من اینطوری تونستم از چت جی پی تی بگیرم. برای تبدیل کردن متن به صدا از چند روش میتونیم استفاده بکنیم. یکی از ساده ترین هاش استفاده از یک ربات تلگرامی هستش که من این ربات رو براتون داخل کانال تلگرامم میذارم، لینکش توی قسمت دیسکریپشن هست، از اونجا میتونید بردارید. خیلی راحت وارد این ربات آریانا تی تی اس میشیم و اینجا میتونیم صدای گویندمون رو مشخص بکنیم یا یه صدای خاص براش بسازیم. مثلا من این رو انتخاب میکنم و اون متنی رو که الان ما توی چت جی پی تی اینجا گرفته بودیم این رو من باید از اینجا کپی بکنم تا این قسمت هستش. این رو از اینجا برمیداریم وارد تلگرام میشیم و فقط اینجا این رو پیست میکنم و دکمه سند رو میزنم و خیلی سریع الان برای من فایل گوینده رو با صدای زن یا مرد یا هر کسی که شما بخواید، این رو هم باید البته انجام بدید، این ربات هم رایگان هستش، خیلی سریع این متن رو با صدای گوینده به شما میده.
همونطور که میبینید با سرعت خیلی زیاد این کار رو برای ما انجام داد و ما تونستیم متنمون رو هم بگیریم. یه اپلیکیشن خیلی خوب هم هستش که من به شما اون رو پیشنهاد میکنم، اپلیکیشن ویرا هستش که اونم لینکش رو براتون در قسمت دیسکریپشن میذارم. دیگه با اون میتونید با لهجه و کیفیت خیلی بهترم این کار رو انجام بدید. بعد از اینکه تمام این کارا رو انجام دادیم، ما نیاز به ادیت کردن ویدیومون داریم و از برنامه کپکات استفاده میکنم. خب برای ادیت ویدیومون وارد برنامه کپکات میشم که یک اپلیکیشن رایگان هستش و بخش رایگانش واقعا اوکی و خیلی خوب میتونید باهاش کار کنید و ویدیوهاتون رو ادیت کنید. اگر هم آشنایی با این اپلیکیشن و نرم افزار ندارید هیچ اشکالی نداره، پلیلیست آموزش کپکات رو براتون تو دیسکریپشن میذارم. خب برای شروع کار روی دکمه ایمپورت کلیک میکنیم این قسمت و ویدیویی رو که دانلود کردیم رو وارد میکنیم. این ویدیویی هستش که الان ما ساختیم و این ویدیومون رو باید وارد تایملاین بکنیم. میگیریم خیلی راحت درگ اند دراپ میکنیم به این قسمت. برای ادیت ویدیوتون با کمک پلیلیست آموزش کپکات شما به راحتی میتونید تمام کاراتون رو انجام بدید. فقط من اینجا یک نکته رو بهتون اشاره بکنم. ببینید این ویدیویی که ما الان ساختیم کیفیت خیلی خوبی رو داره. در واقع این انیمیشنی رو که الان ساختیم کیفیت خیلی خوبی داره، اما فراموش نکنید برای بهتر شدن کارتون این بالا یه گزینه داریم به نام فیلتر، روش کلیک بکنید. همونطور که میبینید فیلترهای زیادی رو برای ما میاره. اینا که بالاش نوشته شده پرو، اینا فیلترهایی هستن که نسخه پولی رو باید داشته باشید. اما از نسخه‌های رایگان مثل این فیلتر که هیچ چیزی نوشته نشده زیرش نوشته شده کلیر، با این فیلتر شما میتونید ویدیوتون رو کیفیتش رو و رنگ‌هاش حتی زنده‌تر بکنید و با کیفیت‌تر. فقط این رو باید کاری که بکنید اینه که بردارید درگ اند دراپ بکنید بیارید و بالای لایه ویدیوتون قرار بدید. خب این کار رو انجام دادم و این اندازه فیلترتون رو هم اندازه لایه ویدیوتون باید بکنید. خب همونطور که میبینید کیفیت ویدیو ما خیلی خیلی بهتر شد. پس فراموش نکنید حتما از فیلتر استفاده بکنید برای ویدیوتون و برای اینکه چطور بخواید ادیت بکنید توی اون پلیلیست به راحتی میتونید انجام بدید. بعد از اینکه ادیتتون تمام شد روی دکمه اکسپورت باید کلیک کنید. این صفحه برای ما باز میشه. این قسمت بالا اسم پروژمون هست. اکسپورت تو اون محلی که میخوایم ویدیومون اونجا سیو بشه رو میذاریم. دیگه به این قسمت‌های پایین کاری نداشته باشید. این مربوط به کیفیت کار هست که شما تا 4K هم میتونید ازش خروجی بگیرید و فرمتش هم روی MP4 میذاریم و دکمه اکسپورت رو میزنیم و خروجی میگیریم و این میشه نتیجه کار. خورشید در حال غروب بود. روستا در آرامش، اما ماجرایی تازه در راه بود. آریا و آریان، دو قلوهای 10 ساله، وقتی دستانشان را به هم نزدیک کردند، نوری طلایی پدیدار شد. قدرتی ناشناخته در دستانشان جریان داشت. آریا نور را در دستانش تماشا کرد. آریان گفت چی کار میتونیم باهاش بکنیم؟ آنها حس کردند که با هم قوی ترند. اما ناگهان هیولایی از دل تاریکی در شهر ظاهر شد. سایه‌ای عظیم با چشمانی سرخ، آنها با نورشان در برابر تاریکی ایستادند. آریا گفت باید با هم متحد بشیم. نور و سایه در هم آمیختند. آنها دریافتند که تنها با تأمل میتوان بر ترس غلبه کرد. هیولا محو شد. شهر دوباره روشن شد. آریا و آریان کنار هم ایستادند. درک کردند که قدرت واقعی در کنار هم بودن است. گاهی در دل تاریکی نوری نهفته است و تنها با تأمل میتوان جهان را نجات داد.